راحت تر از قطاب، بدون تخم مرغ، بدون فرو همزن و بدون سرخ کردن میتونید این شیرینی ها رو واسه عید نوروز آماده کنید و از خوردنش لذت ببرید. بافت فوق‌العاده تردی داره و خیلی خوشمزه است. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم درستش کنیم. در ابتدا نیاز داریم به 3/4 پیمانه پودر گردو. پودر گردو باید دقیقاً حالت پودری داشته باشه و به هم نچسبیده باشه و روغن پس نداده باشه. 60 گرم کره نسبتاً سرد رو با یک قاشق غذاخوری شکر، یک قاشق چایخوری پودر هل و نصف پیمانه آرد سفید به موادمون اضافه میکنیم. آرد رو روی مواد الک میکنم. من 2-3 قاشق از آرد رو همیشه قبل از اضافه کردن به مواد نگه میدارم. اگر لازم شد مابقی آرد رو اضافه میکنم، چون آبخوری آردها با هم متفاوته و ممکنه که برای ما آرد کمتر یا بیشتری از مقداری که داخل رسیپی هست استفاده بشه. با نوک انگشت مواد رو کامل با همدیگه مخلوط میکنیم. به هیچ عنوان شیرینی هایی که داخلش از کره استفاده میشه نباید خیلی زیاد ورز داده بشه یا با کف دست مستقیما برخورد داشته باشه، چون گرمای کف دست باعث میشه که کره به روغن بیفته و شیرینی شما سفت و خشک بشه. پس حتما فقط با نوک انگشت باید شیرینیتون رو جمع کنید. ببینید خمیر اگر دیدید که خیلی حالت پودری پیدا کرده و با هم منسجم نمیشن، کم کم آرد رو بهش اضافه کنید تا خمیر لطیف و یک دستی به دست بیاد. به هیچ عنوان آرد اضافی به خورد خمیرتون ندید. ببینید الان یه مقدار خمیر به هم دیگه نمیچسبه. من 1-2 قاشق آرد بهش اضافه کردم و به این مرحله رسید. زمانی که خمیر رو بین 2 تا دستتون گوله میکنید نباید هیچ گونه ترکی خمیر شما داشته باشه. کاملا باید سطحش صاف و یک دست باشه. بعد از اینکه خمیرتون به این مرحله رسید باید آماده کنید تابتون رو. من تابه‌ای رو که انتخاب کردم تابه‌ای ضخیم هست. داخلش کاغذ روغنی پهن کردم. شیرینی‌ها رو داخلش میچینم. درب تابه رو با دمکنی میبندم و روی حرارت که از قبل روشن کردم و شعله پخش کن رو روی حرارت قرار دادم به مدت نیم ساعت و خوب داغ شده. این تابه رو قرار میدم روی حرارت. باید حرارتتون ملایم باشه و حدود 20 دقیقه تا 25 دقیقه اجازه بدید شیرینیتون بپزه. زیر شیرینی که طلایی شد نشون دهنده پخت کامل هست. اجازه بدید شیرینیتون رو از روی حرارت که برداشتید کاملا سرد بشه و بعد اون رو داخل پودر قند بغلتونید یا پودر قند رو روی شیرینی هاتون مثل من الک کنید. دوستان اگر که احساس کردید که شیرینیتون هنوز زیرش رنگ نگرفته و یا اینکه یه مقدار تغییر سایز نداده، اجازه بدید که شیرینیتون باز هم روی حرارت بمونه و بعد از اینکه کامل پخته شد و زیرش طلایی شد بعد از روی حرارت بردارید. عجله نکنید. این شیرینی رو داخل ظرف دربسته و داخل یخچال به مدت 2-3 هفته میتونید نگه دارید. ماندگاری بالایی داره. اگر از این سبک شیرینی ها خوشتون اومده خوشحال میشم که این ویدیو رو که لینکش رو اینجا با شما به اشتراک گذاشتم رو هم ببینید که مناسب عید نوروزه و مطمئنم خوشتون میاد. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.